سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای شرح غزل 33 از دیوان حافظ. همونطور که عرض کردم قرار غزل 33 از دیوان حافظ رو با هم تفسیر بکنیم که خب وقتی با حافظ سر و کار داریم یعنی غزل حتما معرکه است. اگر تفسیر 32 غزل قبلی رو هم تماشا نفرمودید لینک پلیلیستش رو اینجا تقدیم حضورتون میکنم، حتما تماشا بفرمایید، خالی از لطف نیست. بهتر با جهان بینی حافظ آشنا میشید و اما این غزل که استثنائیه، یک خاصیت ویژه داره این غزل که تا حالا از حافظ ندیدید در 32 غزل قبلی. حافظ شما رو در این غزل بالا پایین میکنه. از چه جهت؟ شما بسیار در این 32 غزل برخورد کردید به غزلی که محتوای عاشقانه داره، محتوای عارفانه داره، محتوای سیاسی داره یا نه هر کدوم از اینها هست، اما تعابیر دیگری هم میشه ازش کرد. یعنی غزل کاملا عاشقانه است اما به نحوی سروده که شما عارفانه میتونی برداشت بکنی یا بالعکس یا اصلا سیاسی، اما این دو رو هم در حقیقت پوشش میده. اما این غزل یه چیز عجیب و غریب داره، اینکه همزمان که شما نگاهتون با آسمونه و در عالم معنا سیر میکنید یهو شما رو به زمین میکشه و غزل رو سیاسی میکنه. همزمانیه که غزل عارفانه و سیاسی رو در یک زمان در آن واحد گفته. اوپنینگ غزل یعنی بیت ابتداییش یک بیت عارفانه است. یعنی شما غزل رو که شروع میکنید به خوندن تخمینتون اینه که باید در عالم معنا به سر ببرید. دیری نخواهد پایید. در بیت دوم حافظ شما رو شوکه میکنه و میکشه زمین. توجه شما رو جلب میکنه به مفاهیم و مسائل زمینی، به مفاهیم مادی، به موضوع سیاست ورزی، انتظارات خودش رو میگه و بعد مجددا در انتهای غزل دست شما رو میگیره و میبره به همون جایی که ازش کشیدتون پایین، یعنی آسمون. حالا این تضاد از کجا شکل میگیره؟ این که شما در یک غزل واحد هم مفاهیم معنوی رو دارید و هم مفاهیم مادی رو، به هر دوش میپردازه، کاملا ضد هم هستن. شاید پر بیراه نباشه اگر بگیم نادر گفتارترین شاعر پارسی زبان حافظه، از این جهت که او متخصص جمع بستن این ضدیت‌ها و نقیض‌ها با هم بود. او ضد و نقیض رو با هم ممزوج میکرد، در میامیخت با هم و اساسا شما ممکنه نگاه قشری و سطحی داشته باشید بگید که نه همین چیزی ممکن نیست، سفسطه است، اما کافیه یه مقداری عمیق‌تر به زندگی نگاه بکنید. میبینید که اساس پیدایش هستی از به هم پیوستن این ضد و نقیض هاست، از جمع ازداده، از درآمیزش این ضد و نقیض ها با همه که اصلا فعل شدن برای شما صرف میشه. اساساً وجود این ضد و نقیض ها در کنار همه که منجر به افتادن اتفاقات میشه و بشر رو جلو میبره. اگر این ضدیت ها نباشه که عملاً زندگی وجود نداره، چالشی نیست که شما برش فائق بیایید، پیشرفت نمی کنید. اساساً تعریف برخی پدیده ها شکل نمیگیره. بذارید من براتون مثال بزنم که چرا اگر ضد و نقیض ها در کنار هم نباشند تعاریف دقیقاً اصلا شکل نمیگیرند. شما چالشی ندارید که بهش بپردازید. مثال میزنم، شما کدوم رنگی رو میشناسید که بهتر از رنگ سیاه شما رو توجیه بکنه که سفیدی چیه؟ اصلا اگر سیاه نباشه یه چیزی از شخصیت سفید کم میشه. این رو بگیرید، یک مثال سطحی من زدم، بگیرید برید در عمق، مرگ و زندگی. اگر مرگ نباشه شما چه شکلی زندگی رو تعریف میکنید؟ جهل و دانایی. اگر جهل نباشه شما بر اساس چه معیاری اظهار دانایی میکنید؟ یا اگر دانایی نباشه بر اساس چه میزانی جهل رو نسبت میدید به یک تفکر؟ بسیار از این مثال ها، خیر و شر، نبردی که دائم ذهن بشر بهش درگیر بوده از ابتدا تا امروز، ناز و نیاز. حالا این رو تعمیم بدید میشه عاشق و معشوق. در فضای کلی شما عشق رو میبینید که هم عاشق درگیرشه هم معشوق درگیرشه، اما کمی که در این ریز میشید میبینید خیر، عاشق و معشوق دقیقاً نقیض هم دیگن. عاشق مقامش نیازه و معشوق مقامش نازه. این رو به هر سو که نگاه بکنید خلاصش میکنم، میبینید هر پدیده‌ای ضد خودش یا نقیض خودش رو در بر داره. به عنوان مثال همین مرگ و زندگی که عرض کردم، شما از روزی که متولد میشید
مرگ شما هم با شما متولد میشه، با شما ادامه میده تا به وقتش. بنابراین هر چیزی که متولد میشه مرگ اون هم باش متولد میشه. این ساده ترین مثالی است که میتونم عرض بکنم خدمتتون که زندگی همینه، ضد و نقیض با هم ممزوج هستن. اصلا مصداق بارز این ماجرا بهترین مثالش خود حافظه. از چه جهت؟ شما دیوان حافظ رو باز میکنید، غزلی رو میخونید، ببینید شاکله این غزل با مفاهیم عرفانی بسته شده اصلا و خیلی هم مفاهیم قرص و محکمی داره و خب حظ معنوی و روحانی هم میبرید و همین گونه که به انتهای غزل میرسید ورق رو میزنید برید غزل بعدی میبینید مفاهیم کاملا زمینی. معشوق یک زن زیبارو ممکنه بوده باشه، ورق میزنید ببینید غزل بعدی باز هم توسط همون آدم سروده شده که حالا مفاهیمش طنازانه است، طنز و گوشه و کنایه رو در بر داره. ورق دیگری میزنید میبینید که حافظ غزلی گفته سیاسی و داره برای منافع خودش میجنگه. چگونه میشه که اینها رو در کنار هم جمع بکنید؟ متعجب میشید، سردرگم میشید، میگید آیا این غزل رو هم، این غزل عاشقانه رو هم همون شخصی سروده که اون غزل عارفانه رو سروده؟ یا اون شخص نیست یا حتما معشوق این یکی غزل هم زمینی نیست؟ من دارم اشتباه فکر میکنم. مسئله ای که به واسطه وجود ایهام در اشعار دیوان حافظ گریبانگیر خیلی از مفسرین شده که با یک چوب میرونن تمام دیوان حافظ رو، یعنی یک غزل رو عارفانه میخونن، حالا یا بنا به منفعتی که الان حکم میکنه یا واقعا دیدگاه شخصیشون همه دیوان حافظ رو عارفانه تفسیر میکنن، اما این گونه نیست، یا بالعکسش. یا مثال دیگری میزنم، شما غزلی از دیوان حافظ میخونید که مفاهیمش بیانگر جبرگراییه، یعنی این نفی اراده و اختیار رو خیلی گلدرشت و بولد جلوی چشم شما میاره. میخور که عاشقی نه به کسب است و اختیار، این موهبت رسید ز میراث فطرتم. تقدیر من این بوده، من دستی توش ندارم، نه به کسب است و اختیار، من اختیاری ندارم، نفی اختیار میکنه. یه غزل دیگه میخونید از حافظ که دقیقاً در راستای آزادی و اختیار و اراده و آزادگی است. یعنی شاعر تا اونجا میره حافظ جلو که قصدش شکافتن سقف فلک رو میکنه و میخواد عالمی با انسانهای نو در بیاندازه و اگر حتی این چرخ به کامش نچرخه چرخ رو بر هم بزنه. بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم، فلک را سقف بشکافیم و طرحی نو در اندازیم. اگر غم لشکر انگیزد که خون عاشقان ریزد، من و ساقی به هم تازیم و بنیادش براندازیم. این حافظه، همونی که داشت راجع به جبرگرایی صحبت میکرد. شما میتونید او رو متهم بکنید به ضد و نقیض گویی، یعنی بگید خب مقام شاعری اینه دیگه، شاعر هر لحظه حالی داره، تلون تب ممکنه درگیرش بشه، یه روز حال و هوای عارفانه داشته باشه، یه روز حال و هوای عاشقانه داشته باشه و چیزی بگه. میتونید با این استراتژی بررسیش کنید. اما نه، به دو گونه دیگه هم میشه این ماجرا رو نگاه کرد. یا اینکه او انسانی چند بعدی بوده و قدرت ممزوج کردن این ضدیت ها رو با هم داشته برای حل چالش ها و بحران های ذهنیش، و یا از ما میخواسته که این گونه فکر بکنیم، یعنی اون مسیر رو جلوی پای ما میذاره و بلافاصله مستقیما مخالف اون رو هم جلوی چشم ما میذاره و برای شما چالش ایجاد میکنه که بهش فکر بکنید. چه بسا او همین چالش رو داشته. روش دومی که میشه بهش فکر کرد اینه که او آزاداندیش بود، او به در حقیقت مفهوم امروزی بخوام بگم منورالفکر بود، روشن فکر بود. این اجازه رو به خودش میداد که اگر تا زمانی به گونه‌ای فکر میکرد، حالا امروز اجازه بده به خودش که به گونه دیگری هم فکر بکنه. دوگمندیش نبوده و این باعث شده که حافظ اینقدر موندگار باشه، چون او به همین واسطه، یعنی به واسطه بیباکی و شجاعتش و اینکه از هیچی نمیترسید و همه چیز رو ساده بیان میکرد، با جمع بستن این ضد و نقیض‌ها با هم طرحش رو میافکند، نقاشی میکشید و دست به کشفیات میزنه و اساساً اندیشه رو همین جمع بستن ضد و نقیض‌ها با هم دیگه بالنده و پویا میکنه. این غزل هم همین اتفاق افتاده. دو مفهوم داره. در ظاهر حافظ در تنگ دستی مطلق به سر میبره، فقیر شده
و اگر سطحی بخواید نگاش بکنید غزل رو، در حال درخواست وظیفه و حقوق ماهیانه خودش از دربار پادشاهی، از دربار پادشاه مطبوعش اتفاقا شاه شجاع هست که خب میخواد یه عنایتی بهش بشه که بتونه روزگارش رو بگذرونه. این توضیح کوتاه رو من عرض بکنم خدمتتون. اگر خیلی جزئی نبینیم، خیلی جزئیات رو بهش توجه نکنیم، 3 برهه اساسی در زندگی حافظ هست. برهه ابتدایی زمانی که پادشاه شاه ابو اسحاق هست که خب حافظ باهاش بسیار خوبه. در همون دوره هم هست که حافظ میره و شغل دیوانی میگیره، یعنی در دربار پادشاه مشغول به کار میشه، حقوق بگیره. در حقیقت شاه ابو اسحاق بود. پس از اون امیر مبارزالدین میاد و یک پادشاه متشرعی هست که خب دیگه میدونید مدت کوتاهی هم در حقیقت پادشاهیش ادامه داشت، اما بسیار سختگیر، متشرع، تمام میکده ها بسته که شما غزل‌های تلخی از حافظ میشنوید در اون دوران. غزل‌هایی که نشون میده چقدر اختناق حکم فرما بوده، خفقان در جامعه بوده که الان قشنگ میتونید حسش بکنید حافظ اون موقع چی حس میکرده. و این میگذره، فرزندان امیر مبارزالدین میان و بر تخت سلطنت میشینن. بگذاریم، من وارد جزئیات نمیشم. شاه شجاع میاد تخت سلطنت رو تصاحب میکنه که خب مجددا شاه شجاع هم اهل عیش و طرب بوده و طبع شعر داشته. حافظ رو بسیار دوست می‌داشته، رفیق شفیقش بوده حافظ و از طبع شعر حافظ هم استفاده می‌کرده و خب در تمام این مدت حافظ شغل دیوانیش رو داشته. اما به واسطه فشاری که میارن به شاه شجاع پس از اینکه در حقیقت کمی پایه‌های سلطنتش رو فقها و شیوخ اون زمان متزلزل میکنن، خب مجبور میشه که حافظ رو از دربار دور بکنه و در مقطعی حتی حقوق ماهیانه حافظ رو هم قطع میکنه. همه این اطلاعات رو در نظر داشته باشید. حالا اگه کمی به این غزل عمیق‌تر نگاه بکنید، خلاف این به نظرتون میاد دقیقاً. اینکه او با فرومایگی داره از پادشاه فقط درخواست در حقیقت حقوق ماهیانش رو میکنه. چون ردیف و قافیه این غزل یک چیز جالبه. چه حاجت است؟ یعنی چه نیازیه که این طبع بلند حافظ رو میرسونه. غزل رو میخونم، شرحش میکنیم، به خوبی متوجه عرض من میشید. حافظ در غزل 33 میگه خلوت گزیده را به تماشا چه حاجت است؟ خلوت گزیده را به تماشا چه حاجت است؟ چون کوی دوست هست به صحرا چه حاجت است؟ جانا به حاجتی که تو را هست با خدا، کاخر دمی بپرس که ما را چه حاجت است؟ ای پادشاه حسن خدا را بسوختیم، آخر سؤال کن که گدا را چه حاجت است؟ ارباب حاجتیم و زبان سؤال نیست. ارباب حاجتیم و زبان سؤال نیست، در حضرت کریم تمنا چه حاجت است؟ محتاج قصه نیست گرت قصد خون ماست، چون رخت از آن توست به یغما چه حاجت است؟ جام جهان نماست ضمیر منیر دوست، اظهار احتیاج خود آنجا چه حاجت است؟ آن شد که بار منت ملاح بردمی، آن شد که بار منت ملاح بردمی، گوهر چو دست داد به دریا چه حاجت است؟ ای مدعی برو، ای مدعی برو که مرا با تو کار نیست، احباب حاضرند به اعدا چه حاجت است؟ ای عاشق گدا چو لب روح بخش یار، می داندت وظیفه تقاضا چه حاجت است؟ حافظ تو ختم کن که هنر خود عیان شود، با مدعی نزاع و محاکا چه حاجت است؟ بریم برگردیم شرحش میدیم. خب بریم بپردازیم به تحلیل و تفسیر این ابیات جذاب. از بیت 1 شروع میکنیم که عرض کردم نگاهش به آسمون و عارفانه است. خلوت گزیده را به تماشا چه حاجت است؟ چون کوی دوست هست به صحرا چه حاجت است؟ خلوت گزیده یعنی کسی که در رو به روی غیر بسته، اغیار رو بیرون در گذاشته، خودش اینور در کنج خلوت نشسته، این آلام و دردهای درونیش رو تسکین میده با یاد
معشوقش. تماشا هم که یعنی سیر و سیاحت. سفر کردن، لذت بردن، تفریح کردن. معنی بیت همینه، میگه کسی که در رو خودخواسته بر روی خودش بسته، اغیار رو بیرون در گذاشته و خودش در کنج عزلت نشسته، این آدم وقتی خودخواسته در رو به روی خودش بسته، به سیر و سیاحت و به تماشا نیازی نداره. خلوت گزیده را به تماشا چه حاجت است؟ خودم خواستم. کوی و برزن معشوق و حوالی درگاه حضرت حق برای هر عاشق صادقی بهترین تفرجگاه ممکنه. بنابراین وقتی به کوی دوست دسترسی هست، عاشق چه نیازی به صحرا و باغ و بستان داره که بره برای سیر و سیاحت؟ و خب حافظ رو قشنگ میشناسید دیگه تا الان اگر غزل‌های قدیمش رو خونده باشید. این 32 غزلی که با هم تفسیر کردیم، اون یک عاشق صادقه. چه معشوقش زمینی باشد چه آسمانی، پاکبازه، صادقانه عاشقی میکنه و خب لذت نعمت گدایی در کوی دوست رو چه زمینی باشه چه آسمانی با 8 بهشت عوض نمیکنه. در غزل دیگری میگه به کام تا نرساند مرا لبش، چون نای نصیحت همه عالم به گوش من باد است. گدای کوی تو از 8 خلد مستغنی است، اسیر عشق تو از هر 2 عالم آزاد است. میرسیم به بیت دوم، جایی که عرض کردم حافظ شما را از مفاهیم آسمانی و عارفانه بیت اول هنوز هیچی نشده در بیت دوم بلافاصله میکشه پایین و توجهتون رو جلب میکنه به مفاهیم زمینی و مادی. و خب این نشون میده اگر شعر پارسی، غزل پارسی یک ساختمانی داشته باشه، کهنه‌کار معمارش حافظه. لذت میبرید ببینید. میگه جانا به حاجتی که تو را هست با خدا، آخر دمی بپرس که ما را چه حاجت است. روش به شاه شجاعه. تا الان داشت با خدا صحبت میکرد و میگفت من مستغنیم از توجه شما، اما این دلیل نمیشه که شما وظیفه خودتون رو انجام ندید. عرض کردم به عقیده شارحان و تاریخ پژوهان بسیار این غزل مخاطبش شاه شجاع است که در اثر تهمت‌ها و بدگویی‌هایی که پشت سر حافظ به شاه شجاع می‌گفتن و فشار می‌آوردن به او که پایه‌های سلطنتش رو متزلزل‌تر بکنن، او کم کم از حافظ، این یار و انیس و مونس قدیمی خودش، این رفیق شفیقش، کم کم بی‌اعتنا میشه، یا در ظاهر این گونه نشون میده که بی‌اعتنا شده. کار تا جایی میره جلو که حقوق و مواجب دولتی حافظ رو هم قطع میکنه و خب حافظ در مقام گله و شکایت این غزل رو به این امید سرود، نه صرفاً برای اینکه حقوق ماهیانش رو دریافت بکنه، به این امید سرود که حداقل نظر شاه شجاع رو برگردونه و این رابطه‌ای که به سردی گراییده رو مجدداً گرم بکنه. و اساساً شما در این غزل نکات کلیدی نگرش و جهانبینی حافظ رو درک بکنید، چون کاملاً مهندسی ساز این غزل رو سروده و اومده پایین و شما اگه از ایهاماتش رمزگشایی بکنید کم کم متوجه میشید که چرا میگم او نادر گفتاره. و رندی یعنی چی؟ جانا یعنی عزیز جان، عزیز دل. به حاجتی که تو را هست با خدا، که در مصرع اول میگه، خیلی رندانه است، خیلی هوشمندانه است، اندیشمندانه است، در عین حال عبرت آموز هم هست. حافظ میخواد از پادشاه، از شاه شجاع طلب مساعدت بکنه، عنایت بکنه که آقا بیا ببین ما چی میگیم، حداقل حرف ما رو هم گوش بکن. اما یه جوری رمز و رازآلود این رو بهش میگه که تو خودت هم نیازمندی. جانا به حاجتی که تو را هست با خدا. الان نگاه نکن که تو در مسند قدرت نشستی، توهم قدرت و سلطنت فریبت نده و جوری گمان ببری که تو چون در اوج قدرتی هیچ نیازی نداری و هیچ حاجتی نداری. نه خیر، هم من در درگاه خداوند محتاجم، هم تو هم در این زمینه با من اشتراک داری. بنابراین اینجوری قسمش میده، اما طوری این نیازمندی پادشاه رو به رخش میکشه که خب به طبع پادشاه هم بر نخوره دیگه. کمی لطیف و رندانه این رو میگه، جانب حرمت رو حفظ میکنه. میگه شاه شجاع عزیز، جانا ای عزیز، من تو رو قسمت میدم به حرمت حاجت و نیازی که تو هم داری و شبانه روز احتمالاً براش، حالا من نمیدونم چیه، ولی هر چی که هست به هر حال تو هم نیازمندی در درگاه خدا. کسی که مستغنی نیست، تنها کسی که بی نیاز خداست. بنابراین هر شب که تو میشینی راز و نیاز میکنی، یه
حاجتی تو هم داری، من تو رو به همون حاجت قسمت میدم که آخر اصلا بیا حرف ما رو بشنو، ببین حاجت و خواسته ما چیست. و خب عرض کردم قبل از بیان حاجت خودش نیازمندی خود پادشاه رو نشون میده. و خب جالب اینه، مجددا عرض کردم اگه سطحی ببینید خب فکر میکنید که حافظ درخواست پول میخواد بکنه صرفا، نه، اون از پادشاه و رفیق شفیق و یار قدیمی خودش میخواد که اصلا مهلتی بده که به سخنان حافظ گوش بکنه. تو که ساعتها نشستی احتمالاً به سخنان این شیوخ و سخنچینان و کینه‌توزان، کسانی که میخوان سر به تن من نباشه، گوش دادی، سرانجام از من روی گردان هم شدی، حداقل یه عنایتی بکن، یه وقتی برای من بذار، من خیر سرم تو اون دربار میرفتم میومدم، به حرفای منم گوش بکن، حقیقت بر تو آشکار میشه. حرفای زیادی دارم من از این که تو در سایه با این مدعیان داری با مهربانی برخورد میکنی و خب اتهامات ناروایی که زدن نسبت به من رو پذیرفتی و حرف من رو گوش نمیکنی. اصلا درون من قوقاست. جای دیگه این میگه ای آفتاب خوبان می جوشد از درونم، یک ساعتم بگنجان در سایه عنایت. با یه ساعت به منم وقت بده، منم حرفمو بزنم، حتما دلیلی داشتم برای کارم. در بیت سوم به این دادخواهیش ادامه میده ای پادشاه حسن خدا را بسوختیم، آخر سوال کن که گدارا چه حاجت است. پادشاه حسن میگه پادشاهی که تو صاحب همه محاسن و خوبی ها و فضیلت ها هستی. بابا من یه عمری در رکاب تو بودم، هر آنچه که این بدخواهان گفتن رو شما یه طرفه شنیدی، به منم فرصت ندادی که از خودم دفاع بکنم. آخر بسوختیم از چی؟ از این بی‌عدالتی دیگه. یه سوالی هم از ما بکن که اصلا چرا چنین و چنان شد؟ بالاخره درخواست ما و حاجت ما چیه؟ هدف ما چی بوده؟ چی الان میخوایم؟ حداقل حرف من رو هم بشنو. و خب کماکان ملاحظه میکنید او داره اعتراض میکنه و هنوز هم صحبتی از پول و مقام و مال و مکنت نکرده. دوباره داره حافظ از پادشاه میخواد که به حرفاش گوش بکنه، یک محکمه در حقیقت عادلانه برگزار بکنه، به حرفاش گوش بکنه که نشون میده از همون دیرباز تا کنون تمام روشنفکران به دنبال یک دادرسی عادلانه بودن که بهش هم نمیرسیدن. و خب میبینید که حافظ با منطق و استدلال، اما با زبانی محترمانه، طوری که به طبع شاه شجاع هم برنخوره، داره به مخاطب عام غزل خودش و همینطور پادشاه این مفهوم رو میرسونه که تصمیمی که شما برای من گرفتی تصمیم ناحقی بوده. تو سوال نکردی، پاسخ من رو نشنیدی، حکم تو صادر کردی، این از عدالت به دوره و تو پادشاه حسن و فضیلت هستی. اینا با هم در تضادن. از درون مایه و لحن کلام حافظ شما میتونید متوجه بشید که احتمالاً بدون اینکه به او خبر بدن و ازش نظری بخوان، غیابی محاکمش کردن و محکومش کردن. چون اگر این گونه نبود حافظ با این لحن با شاه شجاع صحبت نمی‌کرد. ببین 2 بار شما می‌بینید با لحن تند داره میگه آخر بپرس. این رو کسی میگه که دیگه جون به لبش رسید دیگه، آخه بپرس دیگه، آخه یه کاری بکن. یعنی عصبی هست. و خب معمولاً وقتی این گونه صحبت میکنه، چون عادت داره یکی به نعل بزنه یکی به میخ بزنه که طرف بهش بر نخوره، یا در مصرع قبلی یا در مصرع بعدی کمی ملاطفت هم قاطی کلامش میکنه که به شاه شجاع بر نخوره. بنابراین شما اگر کمی چند غزل دیگری رو هم که حافظ گلایه آمیز نسبت به شاه شجاع گفته، اینها رو بررسی بکنید، کمی میتونید از درون مایش گمان زنی بکنید و حدس بزنید که چرا شاه شجاع از حافظ رو گردون شده و حتی گله و شکایات حافظ رو هم بررسی نمیکنه. احتمالاً شاه به واسطه فشاری که دلواپسان و متعصبان اون زمان بهش می آوردن، خب بالاخره تندرو بودن، تندروها و متعصبان در همه اعصار به واسطه خط مشیشون یک سهمی از قدرت رو هم دارن، حالا چه در حوزه‌های حکومتی و دولتی باشه چه در حوزه‌های دینی باشه، بالاخره جایگاه‌های مهمی رو هم پیدا می‌کنن و کرده بودن. و خب بیشک به شاه شجاع در رابطه با اظهار نظرهای حافظ و طرز فکر حافظ و اعتراضات حافظ که احتمالاً به نظر اونها اغتشاشات حافظ بوده، به شاه شجاع
تذکرهای لازم رو داده بودند و شاه شجاع خیلی بهتر از همه میدونست که اگر رفاقتش رو احتمالاً با حافظ ادامه بده سلطنتش و پایه‌های تخت سلطنتش دچار لغزش و لرزش میشه و از همین رو هست که شاه شجاع احتمالاً در این بخش به شیرینی قدرت، به این شیرینی کاذب و فریبنده قدرت دلخوش کرده و خب از حمایت حافظ دست کشیده تا جایی که حتی حقوق او رو هم قطع کرده و خب ناگفته نماند که اولین نیش رو هم خود حافظ زده. در اوایلی که عرض کردم امیر مبارزالدین شکست میخوره و فرزندانش او رو در بند میکنن، شاه شجاع میاد و تخت سلطنت رو در حقیقت تصاحب میکنه. حافظ در اون لحظات که از خفقان دوران امیر مبارزالدین به جوش اومده بود ابیات عجیب و غریبی رو در یکی دوتا از غزلهاش به میون آورده و حملات سنگینی رو کرده به جبهه متعصبین و متشرعین و صوفیان. البته صوفیان ریاکار با تصوف خیلی کاری نداشته مگر اینکه ریاکاری میکردن و خب غزلیات بسیاری هست که خیلی زهراگینه و حتی توهین‌آمیزه. یعنی خیلی مواجهه حافظ با این متعصبین رو در رو و چش تو چش بوده و خب بی‌محابا سخن میگفته، نیش میزده، میتاخته به جبهه این ریاکاران و خب مسلماً سبب تحریک شده و اونها رو شورونده علیه خودش و نهایتاً شاید همین عملکرد مستقیم و مواجهه مستقیم و بیباکانه حافظ بود که باعث شد این متعصبین به شاه شجاع فشار بیارن. یک غزل معروفی رو در این رابطه داره: سحر ز هاتف غیبم رسید مژده به گوش، که دور شاه شجاع است می دلیر بنوش. متوجه شدم یه هاتفی به گوش من رسید که دور شاه شجاعه و دیگه نیازی نیست این می رو با ترس و لرز بخورین. دلیر بن، سر و سینه رو بگی بالا، سینه رو سپر کن، رو در روی متعصبین جام می رو بالا بکش بدون هیچ ترسی از واکنش این تندروها و دلواپسان. داره فریاد میزنه که دوران سیاه خفقان و استبداد امیر مبارزالدین تموم شده. اون موقعی که نمیتونستیم حرفمون رو بزنیم، حتی شرابمون رو باید با ترس مینوشیدیم. شد آن که اهل نظر بر کناره میرفتند، هزار گونه سخن در دهان و لب خاموش. تموم شد اون دوران که ما نمیتونستیم حرف بزنیم. به صوت چنگ بگوییم آن حکایت ها، که از نهفتن آن دیگ سینه میزد جوش. اون موقع نمیتونستیم حرف بزنیم، ولی الان با صوت چنگ و رباب میگیم، با ساز میایم تو خیابون و حرفمون رو میزنیم. شراب خانگی ترس محتسب خورده، به روی یار بنوشیم و بانگ نوشانوش. همون شراب خونگی که خودمون مجبور بودیم درست بکنیم چون میکده ها رو امیر مبارزالدین بسته بود و اون رو هم با ترس و لرز از محتسب میخوردیم، الان رو در روی یار مینوشیم و بلند بلند بانگ میزنیم نوش. و خب در ادامه همین غزل یک بیت عجیب و غریب رو هم، یک نیش و یک تیغ عجیب و غریب از زبانش هم نصیب امام شهر میکنه: ز کوی میکده دوشش به دوش میبردند، امام شهر که سجاده میکشید به دوش. در بیت 4 ادامه میده حافظ: ارباب حاجتیم و زبان سؤال نیست، در حضرت کریم تمنا چه حاجت است. ارباب حاجتیم یعنی صاحب حاجت و نیاز هستیم، محتاجیم دیگه، ارباب نیاز هستیم. زبان سؤال نیستم یعنی من جرأت پرسیدن ندارم. اصلا تو اون شاه شجاع چند سال پیش نیستی، در اوایل قدرتت میخونه ها رو باز کرده بودی و آزادی بیان و آزادی اندیشه و حالا امروزی نگاش بکنی مطبوعات آزاد و اینترنت قشنگ و پهنای باند خیلی قشنگه و این حرفا، از تأمین رفاه و آسایشی احتمالاً دم میزدی. این قاعده میگم من تاریخ رو نمیخونیم، این تاریخ همیشه در حال تکراره و من رنج میبرم از این که ما چرا تاریخ نمیخونیم که بفهمیم چی به سر خودمون میاریم و چی باید مطالبه بکنیم. حالا اساساً تو دیگه اون آدم قدیم نیستی شاه شجاع، رفتارات عوض شده و خب این جناح ریاکاران دارن رو تو هم تاثیر میذارن، مستبد شدی دیگه. من حافظی که در دربار تو در رأس مجالس میشستم کنار تو هم دیگه یارای سوال کردن ندارم. تو از من هم چشم پوشی کردی و خب حافظ چون میدونه مخاطب شاه شجاعه و خب از دست احتمالاً این اظهار نظرهای حافظ و عصیانگری‌های حافظ به اندازه کافی خون اونم به جوش اومده، یکی به نعل میزنه یکی به میخ. عرض کردم روش حافظ هست و بلا فاصله وقتی در
مصرع اول انقدر تند صحبت میکنه که من ارباب حاجتم، ولی انقدر تو گستاخ شدی، انقدر تو درگیر قدرت شدی، انقدر این ریاکاران رو تو تأثیر گذاشتن که مثلا جرأت سوال پرسیدن ندارم. و میبینه که کمی آمپر شاه شجاع رو داره میبره بالا، در مصرع دوم آمپرش رو میاره پایین و میگه چون در محضر کریم و بخشنده‌ای مثل تو هستم، اصلا تمنا که معنا نداره. من چرا باید از تو خواهش بکنم؟ تو خودت نیازها و حاجات من رو میدونی، تو خودت مشکلات من رو میدونی و من اطمینان دارم که تو آدمی هستی که به حاجات ما نیازمندان هم عنایت داری، هم توجه. در حضرت کریم تمنا چه حاجت است؟ تو دیگه خودت کریمی، بخشنده‌ای، میدونی ما چه مشکلاتی داریم. اینجا هم میبینیم که حافظ کماکان حاجتی رو مطرح نکرده، هنوز با اون چه حاجت هسته در تماس هستی. گفتم اگر سطحی به غزل نگاه بکنید انگار که او داره درخواست حقوق ماهیانش رو میکنه، اما با این عبارات ایهامدار داره به شاه القا میکنه که تو کریم هستی و از حاجات همه باخبر هستی، در صورتی که در مصرع اول بهش گفته بود دیگه کارو تا جایی جلو بردی که کسی جرأت سوال پرسیدن هم از تو نداره. و شما شاه شجاع رو تصور بکنید در این حالت که این غزل بالاخره به دستش میرسه دیگه. پس از چندی رفیق شفیقش بوده حافظ، پیگیری میکرده اشعار او رو و خب خود شاه شجاع هم طبع شعری داشته و اساساً دست پرورده حافظ هم بوده در این زمینه. این فقط شما تصور بکنید که این غزل به دست شاه شجاع هم رسیده و خب او با چم و خم حافظ آشناست دیگه. اون میدونه که حالا تو داری به من اینجوری میگی، اینو که برای عموم مردم نوشتی، ولی من کدومو قبول کنم؟ این که در حضرت کریم تمنا چه حاجت است، یا اونی که میگفتی آخر سوال کن که گدا را چه حاجت است؟ بالاخره من کدومو باید بپذیرم؟ باز داری یکی به نعل میزنی یکی به میخ، کارته. در بیت پنجم ادامه میده به این یکی به نعل و یکی به میخ زدن. میگه محتاج قصه نیست گرت قصد خون ماست، چون رخت از آن توست به یغما چه حاجت است. یعنی شیطنت میریزه از کلام حافظ. محتاج قصه نیست یعنی اصلا نیازی به توجیه نداره، داستان سرایی نداره، حاشیه رفتن نداره. برو سر اصل مطلب. برای من قصه حسین کرد شبستری تعریف نکن. رخت هم یعنی اسباب اساسیه منزل، لوازمی که انسان برای معیشت و زندگانیش بهش نیاز داره و خب اینجا مجازاً دل و جان هم هست. یغما هم به یغما بردن که یعنی به غارت بردن. در بیت اول مجدداً خشمگین و کمی هم با کنایه داره به پادشاه میگه ای قصد ریختن خون منه داری؟ اگه میخوای منو سربنیست کنی شمشیرتو بکش قشنگ بر سر من فرود بیار. اینقدر حاشیه نرو، من دستت هم نمیگیرم، دفاع هم نمیخوام بکنم، راحت باش. مقدمه چینی نمیخواد که. محتاج قصه نیست گرت قصد خون ماست. میخواید منو نابود بکنی، منو سربنیست بکنی، بکن. و بعد در بیت دوم مجدداً کمی عقب نشینی میکنه و به نحوی صحبت میکنه که شاه شجاع بهش بر نخوره. میگه در شرایطی که کل دارایی من و جان و مال من همش متعلق به شماست، غارتگری نیاز نداره، دزدی نمیخواد که. تو اختیار منو داری، مطیع هستی، حاکم تویی، حکمم از آن توه و هر چی در دل نیت کردی همون رو انجام بده. ملاحظه‌ای هم نکن که ما قبلا نون و نمکی با هم خوردیم. و خب به زبان کنایه داره میگه من میدونم تو معذوری، الان کیا زیر پای تو نشستن و این مدعیان دروغین نشستن بغلت و در تو نفوذ کردن و خب بنابراین راحت باش دیگه. اگه دنبال اینی که منو سربنیست کنی، منو از هستی ساقط بکنی که خب نمیدونی چی جوری این کارو بکنی، نیازی به طرح و برنامه نداره. قصد خون ما رو اگه کردی برنامه ریزی نمیخواد، داستانم نمیخواد بگی، تردید نکن انجامش بده، من جلوتون نمیگیرم. جای دیگه هم غزلی در این باب داره، میگه به تیغم گر کشی دستت نگیرم، به تیرم گر زنی منت پذیرم، کمان ابرویت را گو بزن تیر، که پیش چشم بیمارت بمیرم. میرسیم به بیت ششم. تا اینجا حافظ مطلب خودش رو گفته، حرف دلش رو خیلی مستقیم بدون پرده پوشی گفته. یکی به نعل و یکی به میخ زده، اما حرفش رو هم مستقیما زده که هیچ حاجتی هم از پادشاه تا الان طلب نکرده، به غیر از این که کاش حداقل حرف ما رو هم میشنیدی، فرصت حرف زدن رو از من نمیگرفتی. و خب تا اینجا منظور خودش رو به اونی که باید میرسون رسون. یعنی شاه شجاع این غزل رو که میخونه میفهمه حافظ چی میگه. بنابراین از همین نقطه میچرخه، مجددا شما رو از زمین میبره هوا، شما رو دوباره دستتون رو میگیره میبره در آسمون.
و راجع به معشوق ازلی صحبت میکنه و به عمد همین کار رو میکنه، چون با این کار میخواد توجه شاه شجاع و عوامی که این غزل رو میخونن رو به یک نکته مهم از نگرش و منش خاص خود حافظ جلب بکنه که او به خدا و زندگانی چه شکلی نگاه میکنه و خب توجه شاه شجاع و مردم رو به یک چیز کلی‌تر و با ارزش‌تر داره جلب میکنه. دقیقاً مثل یک کارگردان که پرده به پرده یک تئاتر رو کارگردانی میکنه. پرده اول آسمانی بود، چند پرده زمینی و مجدداً براتون میگردونه به آسمان. چرا میگم به آسمان براتون میگردونه؟ از لفظ جام جهان نما. این جام جهان نما در نظم و نثر پارسی بسیار ازش استفاده شده و اسامی دیگرش جام کیخسرو، جام جم یا جام جمشید، جام گیتی نما، جام جهانبین، آینه سلیمان، آینه سکندر اینا بیان شده. و خب جامی بوده که احوال عالم، خیر و شر عالم و حتی آینده عالم و اکنون عالم در جای دیگری حتی درش معلوم بود. بنابراین این جام جهان نما یا جام گیتی نما در متون پهلوی که خب بعداً شاهنامه هم دارم تفسیرش میکنم، اگر بهش دقت کرده باشید بخش اساسیش از متون پهلوی وام گرفته شده، جامی بوده که صور نجومی و سیارات و 7 اقلیم رو در حقیقت به پادشاه نشون میداد و اگر پادشاه این رو داشت به واسطه خاصیت اسرارآمیزی که این داشت از وقایعی که در نقاط دوردست کره زمین هم اتفاق میافتاد خبردار میشد. امروزی نگاش بکنیم مثل موبایل ما بود دیگه، اتفاق اون کله دنیا میفته توش میبینیم، همه عالم زیر دستمونه. این جام جهان نما هم اون زمان همین گونه بود. در شاهنامه ضمناً ذکری نیومده از این که این جام جهان نما به جمشید نسبت داده شده باشه، ولی چون یعنی اساساً معتقد هستن که جام جهان نما که بعداً به جام جم یا جام جمشید معروف شده، جام بوده که در دست کیخسرو بوده، اما چون شهرت جمشید به واسطه سالهای طولانی پادشاهیش بیشتر از کیخسرو بود و از سوی دیگری مسلمانان هم اون رو با سلیمان و حضرت سلیمان مقایسه میکردن، این حرفا بگذریم و به هر حال هر کس که این جام رو در اختیار داشته باشه که اتفاقا حافظ بسیار از این جام جهان نما در اشعارش استفاده کرده، دارای آگاهی و ضمیر روشن میشد. ضمیر منظور درون و باطن هست و خب منیر هم که یعنی روشن، منور و آگاه. معنی بیت اینه، میگه باطن و دل معشوق ازلی است که منبع نور و روشناییه و برای همه چیز آگاه و داناست و اصلا اساساً در حضور معشوق ازلی و در حضور خداوند دم زدن از حاجت و نیازمندی نشانه بی‌ادبی و نادانی و گستاخی است. اصلا لزومی به بیان این خواسته ها نیست. جام جهان نماست ضمیر منیر دوست، اظهار احتیاج خود آنجا چه حاجت است، اصلا نیازی نیست. این بیت در حقیقت تکرار همون مضمون است که در ابیات قبلی گفته بود، به شاه شجاع گفته بود در حضرت کریم تمنا چه حاجت است، اما تفاوت اینجاست که جام جهان نما مطرح شده و خب توجه شما رو میبره به چیزی فراتر از مفاهیم زمینی و قدرت انسانی. شاه شجاع که جام جهان نما رو در اختیار نداشت که هیچ جام در متون همچین چیزی نیامده. بنابراین کسی که اینجا جام جهان نما بهش نسبت داده شده کسی است که مظهر روشنایی و آگاهی مطلق یعنی خداوند. و اشاره‌ای هم اینجا حافظ میکنه به داستان حضرت ابراهیم. میگن نمرود وقتی میخواست حضرت ابراهیم رو، حالا داستان دیگه، میگن وقتی میخواست حضرت ابراهیم رو بندازه در آتش نمرود، جبرئیل بدو اومد پیش حضرت ابراهیم و بهش گفتش که حاجتی داری یا نه، فرشته‌ای که وحی رو منتقل میکنه جبرئیل. و خب حضرت ابراهیم هنوز ننداخته بودنش تو آتیش، یه سری تکون میده و جبرئیل میگه که نه، به تو حاجتی ندارم، من نیازی به تو ندارم که تو اومدی از من بپرسی، چون تو هم مثل من نیازمند هستی و تنها بی نیاز مطلق خداست. بنابراین وقتی حافظ خیلی رندانه داره به پادشاه خودش، به شاه شجاع میگه جانا به حاجتی که تو را هست با خدای، بیشک یه چشمی هم به گفت و شنود جبرئیل با ابراهیم داشته که پادشاه رو هم مثل خودش حافظ حاجتمند میدونسته دیگه. بنابراین بهش گوشزد کرده که
من و تو هر دوتامون در احتیاج شریکیم و با هم فرقی نداریم. اگر شما با دقت تمام ابیات این غزل رو موشکافی بکنید متوجه میشید که حافظ هم مثل همه آدمیان حاجت داره، ولی هرگز این حاجت رو بیان نمیکنه. همونطور که ابراهیم موقع افتادن در آتش نمرود بیانش نکرده بود، چون بر این باور است که خدا عالم و قادر مطلق هست و از همه حاجات باخبره. بنابراین نیازی به پادشاه یا حتی جبرئیل نیست که شما اظهار حاجتت رو بکنی. اون قادر مطلق میدونه حاجتت چیه، اگه بخواد قطعاً برآورده‌اش میکنه. و خب این مفهوم بیت اول هم به داستان حضرت ابراهیم و آتش نمرود اشاره میکنه، جایی که حافظ میگفت خلوت گزیده را به تماشا چه حاجت هست. این خلوت گزیدن حافظ هم همون از جنس رفتار ابراهیم و ابراهیم گونه است. چون میگن حالا زمانی که نمرود ابراهیم رو در گلستان میندازه و آتش زبانه میکشه، بین فرشتگان درگاه خدای هیاهوی برپا میشه و میرن از خدا میپرسن که آیا این آتش رو میخوای سرد بکنی بر او یا قرار ابراهیم در این آتشی که برپا شده بسوزه؟ و خب خدا هم میگه آروم باشید، شما بیخبر هستید. ابراهیم اینجوری داره خلوت میطلبه، چون کسی داخل اون آتش نمیاد و اون آتش برای او کنج عزلت هست. بنابراین وقتی این اتفاق به خیر میگذره و این آتش به گلستان تبدیل میشه به فرمان خداوند، از ابراهیم که این پرسن در تمام عمر خودت کدوم لحظه اساساً از اعماق قلبت راضی و خوشنود بودی، ابراهیم میگه روزی که در میان آتش نمرود خلوت کرده بودم و از مردم فارغ شده بودم، چون ذهنم اسیر دوست بود و به حضرت حق فکر میکردم. بگذاریم از این داستان‌ها، اینه که داستان‌های در حقیقت سمبولیک هست. بنابراین بی سبب نیست اگر حافظ خلوت نشین الان میگه من به باغ و تفرج و سیر و سیاحت و صحرا در بیت اول نیازی ندارم، چون اون هم ابراهیم وار با معشوق ازلی خودش داره راز و نیاز میکنه و خلوت کرده و این عالمی که اون لحظه داره رو با دو عالم عوض نمیکنه. به هیچ گلستان و بوستانی نیاز نداره و خب جای دیگری در غزل دیگه اتفاقا این مفهوم مطرح کرده و پا رو فراتر هم برده. در آتش ار خیال رخش دست میدهد، ساقی بیا که نیست ز دوزخ شکایتی. اگه اینجوریه تو آتیش هم میرم. در بیت هفتم از آسمون به زمین نمیاد، از همون آسمون یه گوشه چشمی به زمین داره و کنایه های خودش رو مثل تیر روانه زمین میکنه. آن شد که بار منت ملاح بردمی، گوهر چو دست داد به دریا چه حاجت است. این بیت رو خیلی درخور و کوبنده داره مخاطبش رو قرار میده، اون سخنچینان و اون کینه‌توزانی که با دسیسه و توطئه رابطه عاطفی و صمیمانه حافظ رو با شاه شجاع خراب کرده بودن. بردمی یعنی میبردم. آن شد که بار منت ملاح بردمی، ملاح میشه کشتیبان. میگه گذشت اون روزها که من مجبور بودم برای صید گوهر سنگینی ناز و افاده کشتیبان و اطراف و اکنافش رو تحمل بکنم. منت بقیه رو بکشم که من رو به دریا ببرن که من صید گوهر بکنم. من الان یه گوهر به دست آوردم از معشوق ازلیم، عشق حقیقی رو به دست آوردم. دیگه نه منت کشتیبان رو میکشم، نه نیازی به دریا دارم، نه به اطراف و اکناف این کشتیبان دقت میکنم. من گم شدم و پیدا کردم. آن شد یعنی این اتفاق تمام شد که بار منت ملاح بردمی. و خب حافظ روح عظیمی داشته و در عین حال که رابطه خودش رو با شاه شجاع داره تخریب شده میبینه و همچین غزلی رو برای او سروده، شهامت هم به خرج میده و خیلی مغرورانه بهش میگه نه به دریا نیاز دارم نه به کشتیبانش. اون روزا گذشت، من گوهرمو پیدا کردم و به هیچ چیز و هیچ کسی هم حتی اگه شاه شجاع هم باشه دیگه نیازی ندارم. کسی که به دوست حقیقی متصل شده باشه این شکلی اظهار بی نیازی میکنه و خب جرأت میکنه به پادشاه چون این سخن گستاخانه و سختی بگه. پادشاهی که تحت تعالیم این مدعیان و کینه‌توزان حتی داشت میرفت جلو تا خون حافظ رو هم شاید بریزه سیاوشوار. جای دیگه در غزل میگه شاه ترکان سخن مدعیان میشنود، شاه ترکان سخن مدعیان میشنود، شرمی از مظلمه خون سیاوشش باد. در بیت هشتم ادامه میده ای مدعی برو که مرا با تو کار نیست،
احباب حاضرند به اعدا چه حاجت است. اینو میشه دو پهلو برداشت کرد، چون اصلا اساسا اگه حافظ خودش هم میخواست که یه پهلو صحبت کنه فکر کنم نمیتونست. مدعی همیشه در دیوان حافظ به کلمه مدعی برخورد میکنید، کسی که داعیه داره و ادعایی داره. اما در دیدگاه حافظ مدعی به کسی میگن که چیزی که نداره رو وانمود میکنه داره و به اون ادعا داره. بنابراین ادعاش هم عجیب و غریبه دیگه. مثل طبل تو خالی میمونه، صداش بلنده ولی میان توهیه. احباب یعنی دوستان، اعدا یعنی دشمنان. به دو گونه میشه این رو برداشت کرد. گونه اول میگه مدعی که چیزی که میگی رو نداری، به همون کینه توزان داره اشاره میکنه، به همون احتمالاً فقها و شیوخ و تندروان و متعصبین. میگه کسی که وانمود میکنی به داشتن چیزی که نداری، فقط ادعا داری، من با تو کاری ندارم، مجادله و مباحثه من با تو بی ثمره، تو فقط صدا داری، عقل نداری که من باهات حرف بزنم. معنای اول اینه که وقتی دوستان و همفکرانی دارم که مثل من فکر میکنن، احباب دوستان من حاضرند، به اعدا چه حاجت است. با دشمنانی مثل شماها چی کار دارم؟ به دشمنانی مثل شماها چه نیازی دارم؟ اما برداشت رندانش چیز دیگری است. شما در نظر داشته باشید که حافظ الان گوشه رینگ افتاده، همه رهاش کردن و میشه گفت اینگونه برداشت کرد که من چون این دوستانی وقتی دارم که دوستان من با من این کار رو میکنن، به دشمن چه نیازی دارم من؟ احباب حاضرند، به اعدا چه حاجت است. شما انقدر نادان و جاهل هستید، دوستان من هستید، ولی انقدر جاهلید که به حرف این مدعیان گوش کردید، من بردید گوشه رینگ، من اینجوری تحت فشار قرار دادید. و خب کار به جایی میرسه که در قسمت‌های قبلی گفتم حتی حافظ رو تبعیدش هم میکنن. جای دیگری میگه دل کندن از دل و جان آسان بود، ولیکن از دوستان جانی مشکل توان بریدن. او نسبت به دوستانش انقدر وفادار هست، اما خب مسلماً ممکنه از دوستانش رفتاری متفاوت ببینه. بالاخره در بیت نهم حافظ در حاشیه و در لفافه نشون میده که نیازمند شده و شرایطش بحرانی هست. ای عاشق گدا چو لب روح بخش یار، میداندت وظیفه تقاضا چه حاجت است. وظیفه اینجا دو معنی میده و خب اگر دو معنی نمیداد حافظ استفاده نمیکرد قطعا، چون او سلطان سرودن غزل پر ایهام هست. سراسر دیوان حافظ پر از ایهامه. وظیفه در معنای اول به معنای مقرری و ماهیانه، همون حقوقش، در حقیقت حق و حقوقی که به حقم بوده ولی به واسطه اینکه کم کم او رو از دربار دور کردن حق و حقوقش رو بهش نمیدادن استفاده شده. اما خب وظیفه عرض کردم فقط به معنای حقوق ماهیانه نیست، چون اگه اینقدر مستقیم بود حافظ هیچ وقت اینقدر مستقیم صحبت نمیکرد. در اینجا هم در کل غزل هم حافظ مستقیما به این موضوع اشاره نکرده بود. در وهله اول همچین معنایی هست و خب در وهله دوم معنای تکلیف و مسئولیت میده و حافظ اینجا لب روح بخش یار رو هم به کار میبره برای اینکه کمی فضای غزل رو رمانتیک بکنه و بار اون معنای حقوق ماهیانه رو کمی کم رنگتر هم بکنه. حالا عرض میکنم چرا. چون در دو بیت پایانی حافظ حقیقتا دیگه داره با دل خودش صحبت میکنه. به دلش میگه ای عاشق مسکین، ای عاشق گدا، چو لب روح بخش یار، میداندت وظیفه تقاضا چه حاجت است. به دلش میگه اگه از دولت وصال محروم موندی، بی نصیب موندی و خب در آتش اشتیاق داری میسوزی، بسوز و بساز و امیدوار باش که دوستت خودش روش بنده پروری رو بهتر از تو میدونه، احتیاجات و نیازمندی های عاشق خودش رو میدونه و لبان نوشین او و لبان جانبخش او هر موقع که لیاقت و شایستگی در تو ببینه به وقت مناسب بوسه ای رو هم به تو خواهد داد و تو به بوسه وصال میرسی. و خب یا عملا این ظاهر قضیه است و یا در باطن اگر به غزل دقت بکنید داره با دلش صحبت میکنه که ای دل مسکین و بیچاره من. اگر شاه شجاع الان تو این شرایط میبینی که داره نسبت به تو بی محلی یا کم محلی میکنه، احتمالاً تحت فشار این تندروهاست، الان مجبوره و خب نیازی هم نیست که تو عرض حاجت بکنی، اون خودش میدونه تو چی میخوای، مشکلات تو هم میدونه، از حقوق و وظیفه ماهیانه تو هم باخبر هست و زمانی که شرایطش مساعد بشه احتمالاً مجددا برقرار میکنه حقوق تو رو و خب
جای دیگه ای هم از این تعابیر البته رندانه استفاده کرده. 2 بوسه که از 2 لبت کرده ای وظیفه من، اگر ادا نکنی قرضدار من باشی. و میرسیم به بیت آخر این غزل عجیب و غریب و ناب در بیت 10. حافظ تو ختم کن که هنر خود عیان شود، با مدعی نزاع و محاکا چه حاجت است. محاکا یعنی حکایت کردن، جر و بحث کردن، مجادله کردن، مباحثه کردن با چاشنی پرخاش. البته میگه حافظ تو سخن کوتاه کن. این همه راجع به مدعیان صحبت کرده بود در ابیات قبلی. همه این مدعی برو که مرا با تو کار نیست. قبلا هم گفته بود من باتون کاری ندارم. اینجا داره به خودش هم میگه یا حافظ تو ختم کن که هنر خود عیان شود. تو سخن خودت کوتاه کن حافظ، دیگه ادامه نده. هنر که به ادعا نیست که، هنر به بحث و مجادله نیست که، هنر قابلیت و توانمندی رو داره که بدون تبلیغ و های و هوی و مباحثه و مجادله خودش وقتش که شد جایگاه اصلی خودش رو پیدا میکنه. با این مدعیان دون و بیمایه صحبت کردن و جر و بحث کردن فقط وقتت رو تلف میکنه و خب وقت با ارزش تو، دارایی تو، این شکلی نباید هدرش بدی. هنر به قبای اطلس پوشیدن و کج کلاهی و کلاه کج کردن و تند نشستن نیست. جای دیگه غزلی داره در این باب. قلندران حقیقت به نیم جو نخرند، قبای اطلس آن کس که از هنر عاری است. و خب این بیت نمود دقیقش رو همین الان که من دارم با شما چند صد سال پس از حافظ صحبت میکنم میتونید جلوه‌گریش رو ببینید که حافظ تو ختم کن که هنر خود عیان شود. هنر حافظ به گونه عیان شده که هر آنچه برش گذشته خیلی محلی از اعراب نداره. امروز چند صد سال بعد من و شما انگشت به دهان این هنر رو با هم بررسی میکنیم. غزل 34 رو هم به زودی تقدیم حضورتون میکنم. برای اینکه از دستش نرید حتما کانال رو سابسکرایب بفرمایید، زنگوله کنارش رو بزنید، شبکه‌های اجتماعی ما فراموشتون نشه. و همچنین اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پویتری دارید، اگر داخل ایران هستید از طریق لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از طریق لینک پیپل اقدام بفرمایید. همیاریتون رو به ما برسونید، به ما بسیار کمک خواهد کرد. در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.